برای شروع رد شماره 14 ما شروع کارمون از داخل فضای 2 زنجیره هست. پس با بست میریم به داخل این فضای 2 زنجیره. همونجا باید ما 2 تا پایه بلند ببافیم. پس یه 3 زنجیره میزنیم و یه پایه بلند. روی این بافت ادغاممون یه دونه پایه بلند میزنیم، پایه بلند ساده. دوباره تو فضای بعدی 2 تا پایه بلند. پایه ادغام بعدی رو متفاوت باید ببافیم. خب الان ما فهمیدیم که روی داخل این فضاها باید 1-2 تا پایه بلند ببافیم. رسیدیم به این پایه ادغام دوم. اینجا ما باید یه بافت برجسته انجام بدیم. 3 تا پایه دوبل برجسته از جلو به صورت نیمه روی این پایه ادغام میزنیم و در انتها با هم یکیشون میکنیم. اینم دومیش. دوباره یه پایه دوبل برجسته دیگه همونجا، برجسته از جلو هستش دیگه. و در انتها 4 تا حلقه رو با هم یکی میکنیم. حالا دوباره میرسیم به این فضای 2 زنجیره‌ای. 2 تا پایه بلند باید ببافیم. داخل فضای 2 زنجیره‌ای بعدیمون، یعنی اینجا الان 2 تا پایه بلند میبافیم. یه دونه و این هم دومیش. پایه ادغام بعدی فقط یه دونه پایه بلند ساده. پس تا اینجا فهمیدیم که پایه ادغام هامون یکی در میون یه پایه بلند ساده هست و یکی بافت برجسته. الان بافت برجسته میفته رو پایه ادغام بعدی. دوباره اینجا من داخل فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافم. به این پایه ادغام که رسیدیم میایم 3 تا پایه دوبل برجسته از جلو به صورت نیمه میبافیم و در انتها یکیشون میکنیم. به این صورت. چهار تا حلقه رو با هم یکی میکنیم. مجدد فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند و پایه ادغام بعدی یه پایه بلند ساده. خب به همین ترتیب باید ادامه بدیم. اگه ببینید الان ما بافت‌های برجسته اینجا داریم. می‌بینید یکی در میون روی پایه ادغام ها بافت برجسته داریم. بین بافت‌های برجسته هر کدوم 5 تا پایه بلند میخوره. همین کار رو ادامه میدیم تا اینکه برسیم به قسمت کناره کارمون مشابه عمل میکنیم، با فرق اینکه توی فضاهای 3 زنجیره‌ای که داریم اینا هر کدوم باید 3 تا پایه بلند بخوره به جای 2 تا پایه بلند. و با توجه به محاسباتمون پس قسمت کناره های کارمون ما باید 52 تا پایه بلند داشته باشیم که بین هر کدوم از اون پایه های برجستمون 7 تا پایه بلند میخوره. خب این کار رو تا انتها پیش میبریم. به درجه شماره 15 که میرسیم و میبینیم همینطور که جلوش رومون هست بین این بافتای برجسته ما 5 تا پایه داریم. همونجا که هستیم یه دونه زنجیره و یه پایه کوتاه، 5 تا پایه کوتاه میبافیم. به این صورت روی این پایه برجستمون پایه کوتاه برجسته از جلو میزنیم. برجسته ترش میخوایم بکنیم. دوباره 5 تا پایه بلند داریم پیش رومون. این یه دونه، این 2 تا. پس روی پایه بلندای ساده پایه کوتاه ساده میزنیم. روی این برجسته ها پایه کوتاه برجسته از
جلو میزنیم که در قسمت کناره هامون هم به صورت مشابه عمل میکنیم. فرقش اینه که پای بلندای بین بافتای برجستمون 7 تاست، اما اونجا باید 7 تا پایه کوتاه داشته باشیم. پس رج شماره 15 ما به این صورت باید انجام بشه. میبینید اینم قسمت کناره ها هستش. خب رج شماره 15 رو تموم میکنیم و طبق معمول هم مارکرها رو ابتدا و انتهای کناره میزنیم که کار رو گم نکنیم. خب رج شماره 16 ما همونجا که بست زده بودیم، یعنی در واقع اولین پای کوتاهی که جزو 5 تا هست، از همونجا باید شروع کنیم. می‌بینید من نخ جدید دارم و نخ رو از روی همون اولین پای کوتاه کشیدم بیرون. یه دونه زنجیره میزنیم. میخوایم یه سری پایه 7 تا 8 اینجا ببافیم. خب ما رج شماره 14 یعنی 2 رج قبل یه سری پایه ادغام داشتیم. همینطور که میبینید یکی در میون یه دونه پایه بلند ساده روش زدیم و اون یکیاشو بافته برجسته. میخوایم این رج با این پایه ادغامایی که ساده روشون بافته شده کار بکنیم. یعنی یه سری پایه برجسته میخوایم رو اونا بزنیم. پس همونجا که هستم گفتم یه زنجیره میزنم، میام یه پایه سوبل یعنی 3 بار نخ رو میندازم دور گردن قلاب، دور این پایه ادغامی که توی رج شماره 14 هم داشتم میبافم. خب این ابتدای رج هست. این رو به صورت کامل تا انتها میبافیمش، نیمه نمیبافیم به این صورت. بعد حالا 5 تا پای کوتاه اون پشت داشتیم دیگه. روی اون 5 تا پای کوتاه باز پای کوتاه میزنیم و میریم جلو. یعنی 5 تا پای کوتاه دقیقاً اونجا میخوره. 4می و این هم 5می. خب الان دقت کنید، میخوام بافت 7 ایجاد کنم. یه پای دوبل نیمه باید بیام روی این پای سوبله که اول زدم، رو قسمت ابتداییش، یعنی اولین 2 تا یکی که اونجا کردیم کجا بوده؟ اینجا دقیقاً روی این قسمت میام پای دوبل نیمه میزنم. دقت کنید که نیمه است، تا انتها پیش نمیره، یعنی 2 حلقه آخر رو نگه میداریم. حالا یه پای سوبل نیمه روی پای ادغام بعدی، یعنی این قرار شد یکی در میون بریم جلو دیگه، همه پای ادغاما نیست، اون پای ادغامایی روش میزنیم که بالاش فقط یه دونه پای بلند ساده داشتیم. در انتها 3 تا رو با هم یکی میکنیم، 3 تا حلقه رو. پس میبینید اینجا الان یه بافت 7 ایجاد شد. دوباره برمیگردیم پای کوتاهی رو که روی این بافت برجسته است رد میکنیم، از اولین پای کوتاهی که جز اون 5 تا پای کوتاه ها هست شروع میکنیم. 5 تا پای کوتاه دیگه باید اون پشت بزنیم در رج شماره 16 مون. خب 5می رو که زدیم دوباره یه پایه دوبل نیمه میزنیم روی قسمت ابتدایی پای سوبل قبلی، یعنی اینجا. خب اینو نیمه میبافیم. حالا یه پای سوبل نیمه دیگه روی پای ادغام بعدی اینجا به صورت برجسته از جلو میبافیم. در انتها 3 تا حلقه شو یکی میکنیم. بعد برمیگردیم روی رج شماره 16، یه پای کوتاهی که روی برجسته هست رو رد میکنیم، 5 تا پای کوتاه میبافیم میریم جلو. همین کار رو تا انتهای کار باید ادامه بدیم. خب یه فرقی ما بین اینجا و
قسمت کناره داریم. همطور که میبینید الان ما بافتای به صورت هفتی شکل ایجاد کردیم. به قسمت کناره که میرسیم، خب ما 5 تا پای کوتاهمون رو که زدیم، الان نوبت یه پای دوبل نیمه هستش. پای دوبل نیمه‌مون رو که میزنیم، ببین اینجا توی کناره ها چون فاصله بین بافتای برجسته یکم بیشتر هست، به جای پایه های دوبل نیمه سوبل نیمه میزنیم، به جای پایه های سوبل نیمه پایه های چوبل نیمه باید بزنیم. خب طبیعیه که فاصله ها بزرگتره. پس الان این پایه دوبل نیمه‌مو که زدم، چون من هنوز در قسمت درازای کارم هستم، اینو به صورت نیمه نگه میدارم. حالا اینجا باید به جای سوبل نیمه پایه چوبل نیمه، یعنی 4 بار نخل رو گردن قلاب میگردونم و روی این پایه ادغامم به صورت برجسته از جلو میبافم. همون قانون دوباره اینجا رعایت میشه، فرقش همین بود. در انتها هم 3 تا نخل رو یکی میکنم. حالا این پشت دوباره با بین برجسته هامون 7 تا پای کوتاه داریم، پس بعد اینجا هم 7 تا پای کوتاه بزنیم. پای کوتاه روی برجسته رو رد میکنیم و پای کوتاه های میانی رو روشون یکی یه دونه پایه کوتاه میزنیم. خب بعد از اینکه 7مین پایه رو زدیم، الان اینجا باید یه پایه سوبل نیمه بزنیم روی قسمت ابتدایی پایه چوبل قبلیمون. به این صورت. حالا یه پایه چوبی دوباره روی پایه ادغام بعدی میزنیم به صورت برجسته از جلو. پس این قانونی بود که فرقی بود که روی کناره های کارمون داشتیم، اونم به خاطر اینکه فاصله بین بافتای برجستمون به جای 5 تا پایه بلند 7 تا پایه بلند بود. دوباره میبینید اینجا 7 تا پایه کوتاه میزنیم و میریم جلو. این قانون رو تا انتها باید بریم. میبینید الان این هفتیای ما یه مقدار پهن‌تر، بزرگتر از هفتیای درازای کارمون میشه. یادمونم نمیره که این پایه های ابتدایی و انتهایی رو برای راحتی کارمون که گم نکنیم مارک میزنیم. خب به ابتدای کارمون که میرسیم، بعد از اون هفتا من الان بعد از 7 پایه کوتاه باید یه پایه سوبل نیمه میزدم. اینجا یه پایه سوبل میزنم به صورت نیمه روی قسمت ابتدایی پایه چوبل قبلی به صورت نیمه. حالا اینو باید وصل کنم به اون پایه سوبل کاملی که ابتدای رجم داشتم. اینجا دقیقاً با یه بست وصلش میکنم به اون 2 تا حلقم. اینم شد از رج شماره 16 ما. خب الان رج شماره 17 باید تماما ساده بافی بشه، یعنی همون روی همون جایی که هستم باید یه دونه زنجیره و یه دونه پایه کوتاه ببافم. 5 تا پایه کوتاه اینجا دارم، باید حواسمون باشه. یه دونه هم این گوشه هست، می‌بینید از این انتهاش که بشماریم 5میش میشه اما اولی که باید ببافیم. یه دونه پایه کوتاه اینجا میزنیم و 4 تا دیگه دوباره میزنیم. مجدد میرسیم به اون پایه‌ای که به صورت 8 در اومده. اینجا این وسط هم دوباره یه دونه پایه کوتاه میزنیم. دوباره 5 تا پایه کوتاه دیگه داریم. به همین ترتیب روی تمام گندمیایی که توی رج شماره 16 برامون ایجاد شده پایه کوتاه میبافیم و میریم. رج شماره 18 رو هم به همین ترتیب میبافیم.